با عرض سلام و درود فراوان خدمت شما بینندگان عزیز برنامه تلویزیونی ایران من، گفتار هفتگی امشبمون رو به مسئله اختصاص دادم که هر از گاه مدتی در وسایل ارتباط جمعی ایران و در واقع بیشتر وسایل ارتباط جمعی خارج از کشور درباره ایران میشنویم و اون در واقع ادعای اختلافی است که بین رهبری آقای خامنه ای و ریاست جمهوری آقای احمدی نژاد به وجود آمده یا به وجود میاد و یا ادعای این رو به عنوان در واقع یک قطع و یقین ادعا میکنن و به دنبال اثباتش هستن. در آستانه سال 2005 که انتخابات ریاست جمهوری در ایران برگزار میشد، همطور که میدونید آقای احمدی نژاد اون موقع شهردار تهران بود و به عنوان کاندیدای برای ریاست جمهوری ثبت نام کرد، در حالی که هیچ کس انتظار نداشت او در واقع به سطحی برسه که بتونه به عنوان کاندیدای اول یا دوم وارد مرحله دوم انتخابات بشه. بیشتر همه انتظار داشتن که یا آقای قالیباف و یا آقای لاریجانی که در واقع هم نسبتی با آقای خامنه ای داره و همین که به نظر میرسید یا گفته میشد که آقای خامنه ای نظرشون بر انتخاب لاریجانی هست به خاطر سابقه ای که داشته در انتخابات که دور اول در واقع برگزار میشد، کسی واقعا انتظار نداشت که احمدی نژاد بالا بیاد و به عنوان یکی از دو نفر اول و دوم به مرحله دوم انتخابات بره. همونطور که میدونید و آقای کروبی حداقل ادعا میکنه، به علت دستکاری هایی که در نتایج انتخابات در همون دوره اول صورت گرفته بود، مسئولین بسیج و سپاه تونستند که آقای احمدی نژاد رو که از رده خودشون بود و سابقه بسیجیگری و سپاهیگری داشت رو بالا بفرستن و در مقابل هاشمی رفسنجانی قرار بدن. نتیجه انتخابات در اون دوره به اون مرحله که رسید، واقعا تعداد زیادی از مردم به علت عدم علاقه که به هاشمی رفسنجانی داشتن و سوء نیتی که نسبت به هاشمی رفسنجانی داشتن، باعث شد که در واقع شکست رفسنجانی از احمدی نژاد خیلی بدیهی و منطقی به نظر بیاد. بعد آقای احمدی نژاد در دوره 4 ساله‌ای که در ریاست جمهوری اولش رو می‌گذروند، همونطور که می‌دونید با لفاظی‌هایی که کرد و اختلافاتی که در سطح دنیا در واقع حرکت‌های با در واقع انکار هولوکاست یا ادعایی که بر علیه رژیم اسرائیل و مسئله فلسطین ایجاد میکرد، سر و صدای زیادی رو در کشورهای خارجی به وجود آورد و در آستانه انتخابات دوره دوم در واقع احمدی نژاد خودش رو از نظر تبلیغاتی به یک قدرتی تبدیل کرده بود که خامنه ای به هیچ وجه نمیتونست دیگه این رو کنار بگذاره. از اونجایی هم که احمدی نژاد رابطه طولانی مدتی با نیروهای بسیج و نیروهای سپاه پاسداران داشته و داره، به نظر می آمد که همیشه او رو نیروهای امنیتی و در واقع نظامی رژیم حمایت می کنند و به همین دلیل هم خامنه ای ازش در واقع تقدیر می کنه. حتی در مقابل کسی مثل خاشمی رفسنجانی، همونطور که می دونید آقای خامنه ای در هفته بعد از انتخابات سال 2009 آمد و گفت گرچه من 50 سال دوست بودم و رفیق بودم با هاشمی، ولی با نظرات احمدی نژاد بیشتر موافقم. این جمله است که در واقع میشه گفت یکی از نکات عمده ابراز حمایت آقای خامنه ای از ریاست جمهوری احمدی نژاده. از بعد از اون در عرض یک سال و نیم گذشته، دو سال گذشته که در واقع جریانات سبز در ایران اتفاق افتاد، تظاهرات خیابونی و درگیری های مختلف، همواره احمدی نژاد مورد حمایت خامنه ای بوده و خامنه ای هم به شدت از او حمایت کرده در مقابل تمام نیروهای در واقع منتقد دولت. به نظر میرسه که الان هزینه حمایت از احمدی نژاد به قدری بالا رفته که آقای خامنه ای هم در واقع متوجه شده، یا به قول ما ایرونی ها که میگیم دیگه آش انقدر شور شده که آشپز هم متوجه شده، این هم حقیقتی است که الان با آقای خامنه ای رسیده است. علتش هم این استش که آقای احمدی نژاد یک در واقع پدر دامادی داره به اسم آقای اسفندیار رحیم مشایی که این آقای مشایی در واقع
رئیس دفتر آقای احمدی نژاد و مدتی هم به عنوان در واقع مسئول ارشاد و امور فرهنگی بوده در دوره اول، بعد به عنوان رئیس دفتر احمدی نژاد قرار بود معاون اولش هم باشه. بعد از انتخابات که آقای خامنه ای به علت اعتراضاتی که به اون میشد نپذیرفت که به عنوان معاون اول رئیس جمهوری معرفی بشه، رابطه این دو نفر، رابطه احمدی نژاد و مشایی خیلی دوستانه است و به خاطر رابطه فامیلی هم که با هم دارن، یعنی پسر آقای مشایی داماد آقای احمدی نژاده، یه عده زیادی فکر میکنن که احتمال داره مشایی به عنوان کاندیدای ریاست جمهوری در دوره بعد بعد از احمدی نژاد معرفی بشه و مورد حمایت نیروهای بسیج و سپاه قرار بگیره. اخیراً درگیری این دو نفر، یعنی درگیری احمدی نژاد و خامنه ای، به سطحی رسید که حتی وزیر اطلاعات رژیم، وزیر در واقع امنیت رژیم آقای حیدر مصلحی، هفته گذشته استعفا کرد به خاطر اینکه احمدی نژاد مایل بود که او معاون عملیاتی وزارت اطلاعات رو برکنار بکنه و مصلحی حاضر نبود این معاون خودش رو برکنار بکنه و معتقد بود که فرد شایسته است. در نتیجه ظاهرا هفته گذشته آقای مصلحی استعفای خودش رو به احمدی نژاد تسلیم میکنه و احمدی نژاد هم به عنوان رئیس جمهور استعفای آقای مصلحی رو میپذیره و در رادیو تلویزیون هم اعلام میکنن که وزیر اطلاعات استعفا کرده و استعفاش وسیله رئیس جمهور پذیرفته شده و رئیس جمهور نماینده جدید رو برای اداره وزارت اطلاعات معرفی خواهد کرد. در همین لحظه اعلام شد که نه، آقای خامنه ای استعفای وزیر اطلاعات رو نپذیرفته و به او دستور داده که برگرده سر کارش و دولت آقای احمدی نژاد هم در نهایت پذیرفت که وزیر مستعفی دوباره سر کار قبلی خودش برگرده. گرچه این نشون دهنده این هستش که احمدی نژاد به مرحله رسیده که در واقع تقابلش با نیروهای در واقع مذهبی وابسته، مذهبی در واقعش روحانیت جمهوری اسلامی داره بالا میگیره. اختلافاتی که پیدا شده اخیراً همطور که میدونید در مورد مسئله نوروز، در مورد ادعای آقای مشایی که ایران در واقع اسلام ایرانی در مقابل اسلام اسلامی وجود داره، حتی از نزدیکان آقای احمدی نژاد مثل آیت الله مصباح هم انتقاد کردند و روزنامه کیهان که روزنامه در واقع آقای شریعت مداری هست و همه رو در عرض 30 سال گذشته با بدترین توهین ها و افتراها مورد حمله قرار داده، الان تیغ حملهش رو برگردونده به سمت مشایی و به سمت احمدی نژاد. علت در واقع اصلی این اختلافات اونجاست که به نظر میاد گروهی که در قدرت بودند و از احمدی نژاد حمایت میکردند، هزینه نگهداری او و هزینه حمایت از او رو دیگه بیشتر از این حاضر نیستن بپردازن و به نظر میاد که به زودی تغییرات عمده تری هم در داخل جمهوری اسلامی و در داخل نظام جمهوری اسلامی امکان وقوعش هست. من به شخصه واقعا منتظر نیستم که این اتفاقی به زودی خواهد افتاد. بیشتر فکر میکنم که این دوره ریاست جمهوری احمدی نژاد در 2 سال آینده به همین شکل کجدار و مریض ادامه خواهد یافت و بعد در دوره بعد کاندیدای مطمئنتری رو خامنه ای جلو خواهد انداخت و نیروهای روحانیت طرفدارش هم اونها رو حمایت خواهند کرد و تمام این بازی هایی رو هم که آقای مشایی الان اجرا میکنه و مایل هست که در واقع رأی اون کسانی رو بگیره که به هر حال احساس ایرانیتشون بر اساس اسلامیتشون میچربه رو میخواد رأی اونها رو برای انتخابات نگه داره، رأی مخالفی که در واقع به موسوی و کروبی رفته بود در دوره قبل، موفق نخواهند شد، نه مشایی و نه احمدی نژاد، که اون جناح رو در واقع تشویق بکنن به حضور در انتخابات و به نفعی ترغیب بکنن که آرایشون رو به نام مشایی به صندوق بندازن. این در واقع یک تبلیغ که صداش بیرون آمده و دیگه چیز تازه‌ای برای مردم ایران نداره.